ساعت حدوداً 6 صبح، هوا تاریکه، ما داریم حرکت میکنیم بریم به سمت دربنسر. قراره که من برای اولین بار اسکی رو تجربه کنم. یکم استرس دارم، میترسم بخورم زمین، اتفاقی برام بیفته. مخصوصا میدیدم مثلا اسکی سواره حرفه‌ای میگن که اگر مثلا بخورید زمین احتمالا ما روتون رد میشه. حالا بریم ببینیم چطوریه. صبح زود قبل از طلوع خورشید حرکت کردیم به سمت پیست اسکی دربنسر که هم خیابونا خلوته هم جاده خلوته. از جاده لواسون خودمون رسوندیم به جاده فشن و حدودا بعد از یک ساعت رسیدیم به پیست اسکی دربنسر. پیست اسکی دربنسر بین المللیه و مجهزترین و بزرگترین پیست اسکی ایرانه. بریم؟ اگر شما هم اولین تجربه اسکیتون و تجهیزات و وسایلش رو ندارید نگران نباشید. قبل از اینکه بخواید وارد پیست بشید و بلیط تهیه بکنید، چند تا استور هست که تجهیزات و وسایل اسکی رو برای هر نوع اسکی و هر سایزی بهتون کرایه میدن. هزینه اجاره تجهیزات اسکی خیلی متفاوته، بستگی داره به نوعش که تقریبا از 2 میلیون تا 3 میلیونه. پیستم خیلی شلوغ نیست، خلوته. پیست دربنسر کلا چون بین المللی هم هست میگن خیلی کلا استاندارداش خوبه، خیلی خفنه. الان از اینجا که رفتیم خب یه پیست مبتدی داره، اول تمرین میکنی گرم میکنی میبینی بالا میاد. هیچ کس ما رو اینجا گردن نمیگیره. ببین بچه ها، اینجا که میاد میتونید مربی هم بگیرید که دیگه اینجوری دوستاتون نگم ما بهتون یاد نمیدیم. حالا ما قرار از پیست مبتدی شروع کنیم، یعنی من یه ذره که راه افتادم در جلسات آینده بریم از بالا بیایم پایین. ولی عجب ویوی اسی، نتونستی. یه ذره تلاش میکردی میشد ولی تلاش من احساس میکنم من تلاش هم کردم، ولی یعنی واقعا کردم. سه تا پیچ اومدم پایین، روی پیچ سوم پیچ دو که رد کردم دیگه سر پیچ سوم هر کاری کردم نتونستم تعادلم به دست بیارم. هم خسته شده بودم هم فکر کنم کافی بود برای بار اول. آره خوب رفتیم. حالا الانم بریم پایین یه سر یه چایی بخوریم. آره دوباره میریم مبتدی و چند بارم بریم مبتدی و پایین که اون چالشایی که این بالا داشتیم اون پایین احتمالاً به دردمون میخوره. پایین برامون راحت تر میشه بعد از این چالشایی که گذروندیم. دوست داشتم ولی اون هیجان، اون علاقه‌ای که بعد توم شکل میگرفت از اسکی گرفت. فکر کنم که نه قطعا ادامه میدم. اگر آره اگه بچه ها همه پایه باشن هفته ای یه بارو میایم از این بعد. ولی برای تمام کسایی که میترسن مثل من بازم تاکید میکنم یک بار بیاید امتحان بکنید، حالا چه آلپاین چه با همین بردا فرقی نمیکنه. هر کدوم که فکر میکنید بهش علاقه بیشتری دارید ببینید، یوتیوب سرچ کنید، مقاله راجعش بخون، ببینید کدوم مدل اسکی رو دوست دارید، بیاید امتحان بکنید. خیلی خوبه. آره اصلا حتی شده برای یه بار، ولی حتما بیاید. بریم پایین که یکم دیگه تمرین بکنیم. ولاگ قرار نیست تموم بشه، با ما همراه باشید. من تقریبا 10 بار این مسیر مبتدی رو رفتم تا پایین. بعد بچه ها معتقد بودم برای دفعه اول خدا وکیل خیلی خوبه. یکی از مهمترین نکته ها یعنی اصلا کلش اینه که تو باید تعادلت رو حفظ کنی به وسیله دستت، کمرت و زانوهات و حرکت پات. به نظرم یه ماه دو ماه اگر که خوب هر هفته تمرین کنم بتونم خوب اسکی کنم. ولی اینجا رو داره مه میگیره، من نمیدونم. خیلی تجربه خوبی بود، یعنی ترسم
میتونم بگم واقعا الکی بود. بعد به تمام کسایی که برای بار اول میخوان اسکی کنن و مثل من ترس دارن و میترسن یا حتی فوبیای سرخوردن روی برف رو دارن، سرخوردن، لیز خوردن، بهتون پیشنهاد میکنم قدم های اول رو بردارید. اصلا لذتش خودش کاتالیزور اینه که ادامه بدین. بعد از این که اسکی میکنیم این بردمون و وسایلمون رو قشنگ برفش رو میگیریم که دیگه ماشین رو خیس نکنه. بعدش هم که جاتون خالی قرار بریم یه ناهاری بخوریم و بریم خونه هامون. عجب جای قشنگی بود. شما ویو رو ببین، این ویو تجربه اسکی هم که بی نظیر. حالا اصلا تو ولگ تا الان دیدین. امیدوارم که شما هم از این ولگ لذت برده باشین. امیدوارم که شما هم سعی کنید به ترساتون غلبه بکنید، چون ترسای ما کاملا ساخته ذهنمون. میتونه اون ترس تبدیل بشه به یه همچین خاطره خفن و جذابی، بشه همچین تجربه منحصر به فردی. و شما 10 سال دیگه، 20 سال دیگه، 30 سال دیگه خاطره این روزو برای دوستاتون، بچه هاتون، اطرافیانتون، عزیزاتون تعریف کنید و هم خودتون لذتش رو ببرید هم اونا. این ولاگم تموم شد. حالا ولاگ بعدی کجاست با شما حدس بزنید تو کامنت ها. پس حتما همراهمون باشین. قراره که همراه من، البته قراره که ولاگ بعدی به اندازه همین ولاگ جذاب باشه.